NASA called and told us that we'd won a $1.5 billion contract. And I couldn't even hold the phone. It's like, I just blurted out, I love you guys. They saved you. Yeah, they did. Financially and maybe even emotionally. I'll tell you what, that was definitely helpful. Yeah. سال 2008 یکی از سخت‌ترین سالهای زندگی ایلان ماسک بود. تسلا، اسپیس ایکس و سولار سیتی. سه تا از شرکت‌هایی که ایلان ماسک روشون کار می‌کرد همزمان توی وضعیت بدی بودن. اقتصاد آمریکا هم دچار رکود شده بود. بازار سهام ریخته بود و هیچ کس حاضر نبود روی ایده‌های ریسکدار سرمایه‌گذاری کنه. تسلا مشکل مالی داشت و تازه کار تولید رودستر، اولین ماشین برقی خودش رو شروع کرده بود. ولی تولید سخت‌تر و گرانتر از چیزی بود که پیش بینی کرده بودن. هزینه‌ها بالا رفته بود، ماشین‌ها هنوز آماده تحویل نبودن و پول شرکت داشت تموم می‌شد. سرمایه‌گذارا هم یکی یکی عقب می‌کشیدن. از اون طرف اسپیس ایکس 3 پرتاب شکست خورده داشت. وضعیت بهتری هم نداشت. شرکت تازه تأسیسی بود که هدفش فرستادن موشک به مدار زمین بود. ولی 3 پرتاب اول فالکون 1 پشت سر هم شکست خورده بود. توی پرتاب سوم موشک فقط چند ثانیه بعد از بلند شدن توی هوا منفجر شد. خیلی از اعضای تیم خودش هم بهش گفتن دیگه ادامه ندیم. پول تموم شده و امیدی برای موفقیت وجود نداره. ایلان ماسک هنوز ناامید نشده بود. با وجود تمام این فشارها، ایلان تصمیم گرفت برای 4مین بار هم تلاش کنه و میگفت فقط 1 بار دیگه. این آخرین شانس ماست. و راست هم میگفت، همه چی به اون پرتاب بستگی داشت. اگه شکست میخورد، شرکت تعطیل میشد. خودش هم تمام پولی که از فروش پیپل به دست آورده بود و توی این شرکت‌ها گذاشته بود. همه چی رو از دست میداد. 28 سپتامبر 2008 پرتاب 4 انجام شد. این بار پرتاب موفق بود. موشک با موفقیت به مدار زمین رسید. این اولین بار بود که یه شرکت خصوصی تونسته بود بدون کمک دولتی موشک بفرسته به مدار. این موفقیت فقط یه دستاورد فنی نبود، بلکه باعث شد امید و اعتماد به شرکت برگرده. حدس میزنید بعدش چی شد؟ 3 ماه بعد از اون پرتاب موفق، توی دسامبر سال 2008 ناسا یک قرارداد بزرگ با شرکت اسپیس ایکس امضا کرد. 1.6 میلیارد دلار برای ارسال محموله به ایستگاه فضایی بین‌المللی. این قرارداد باعث شد اسپیس ایکس نجات پیدا کنه. ایلان ماسک هم بخشی از پول حاصل از این قرارداد رو برای نجات تسلا خرج کرد. اون روزا خودش توی کارخونه میخوابید. با مهندسا کار میکرد و با سرمایه گذارا حرف میزد تا فقط چند روز دیگه بهش مهلت بدن. ایلان ماسک با تمام توانش تلاش کرد که هم تسلا و هم اسپیس ایکس رو زنده نگه داره. و نتیجه چی شد؟ اون پرتاب 4 مسیر همه چیز رو عوض کرد. اگه اون روز شکست میخوردن، شاید امروز نه از تسلا خبری بود، نه از اسپیس ایکس، نه از سفرهای فضایی و نه از ماشین‌های خودران. گاهی وقتا فقط یه قدم آخر میتونه همه چیز رو عوض کنه. ایلان ماسک تو سال 2008 به گفته خودش تو بدترین شرایطش بود. ولی تسلیم نشد. و الان نتیجهش رو هممون داریم میبینیم. اما داستان ایلان ماسک فقط به سال 2008 ختم نمیشه. بعد از اون بحران تازه شروع کارهای بزرگترش بود. تسلا وارد بورس شد. تو سال 2010 تسلا تونست وارد بورس بشه. این یه اتفاق خیلی مهم بود، چون آخرین شرکت خودروسازی آمریکایی که وارد بورس شده بود شرکت فورد بود. اونم حدود 50 سال پیش. خیلی‌ها فکر می‌کردن این شرکت خودروسازی برقی هیچ شانسی برای موفقیت نداره. ولی ایلان نشون داد که میتونه خلاف جهت بازار حرکت کنه.
توی سال 2012 اسپیس ایکس تبدیل شد به اولین شرکت خصوصی که یک فضاپیمای دراگن رو با موفقیت به ایستگاه فضایی بین‌المللی فرستاد. قبلا فقط کشورها و دولت‌ها میتونستن این کارو بکنن. حالا یک شرکت کوچیک تونسته بود به همون سطح برسه. سالها بعد ایلان ماسک پروژه‌ای به اسم استارلینک رو راه انداخت. هدفش این بود که با فرستادن هزاران ماهواره کوچیک به مدار زمین، اینترنت رو به تمام نقاط جهان برسونه. حتی به روستاها و مناطق دورافتاده‌ای که اینترنت پرسرعت ندارن. شاید جالب باشه بدونید این پروژه توی جنگ اوکراین و روسیه نقش خیلی مهمی برای ارتباطات داشت. توی سال 2016 ایلان ماسک شرکتی به اسم نویرالینک رو راه اندازی کرد. ایده‌ش هم این بود که بتونه یه رابط بین مغز انسان و کامپیوتر بسازه. اگر این پروژه موفق بشه، میتونه به درمان بعضی از بیماری‌های مغزی کمک کنه. یا حتی شاید در آینده باعث بشه انسان بتونه با فکر کردن با دستگاه‌ها ارتباط بگیره. و در سال 2020 اسپیس ایکس اولین انسان‌ها رو با فضاپیمای خودش به فضا فرستاد. این یه دستاورد خیلی بزرگ بود چون نشون داد شرکت‌های خصوصی میتونن کاری رو انجام بدن که قبلا فقط سازمان‌های بزرگی مثل ناسا انجام میدادن. و در آخر خریدن توییتر و تبدیل کردنش به ایکس در سال 2022 و میخواست که ایکس رو تبدیل به یه اپ همه کاره مثل ویچت توی چین بکنه. اینم از داستان اون سال دیوونه کننده برای ایلان ماسک. همونطور که دیدین با آخرین قدمی که ایلان ماسک برداشت تونست به کلی موفقیت تا همین امروز برسه. اگه از این سبک داستانا خوشتون میاد ما رو سابسکرایب کنید. ما قراره باز هم از زندگی و مسیر کاری ایلان ماسک براتون ویدیو بسازیم. پس تا ویدیوی بعدی متفاوت فکر کنید، عمیق‌تر ببینید و همیشه یک قدم جلوتر باشید. فعلا